صبح 2 دکامبر 3 هواپیمای شرکت سومونیر که از مسکو، نوسیبیرسک و سورگوت به دوشنبه پرواز میکردند به سبب طوفان قوس نتوانستند در فرودگاه پایتخت تاجیکستان فرود بیایند. این سه هواپیما در فرودگاه خوجند نشستند. حدود 500 مسافر این سه هواپیما را نگذاشتند که از هواپیما پایین شوند و چند ساعت باز در داخل هواپیما نگاه می‌دارند. مراجان داداخانوف، نماینده شرکت سومونیر در خوجند به رادیو آزادی گفت آنها را طول این چند ساعت تأخیر پرواز در داخل هواپیما با مواد خوراکی ذخیروی تامین کردند و بنابراین به فرودگاه بین المللی خوجند نفرآوردند. ولی برخی مسافران که در داخل هواپیمای سومونیر هستند این را رد کرده گفتند به آنها خوراک ندادند. یکی از این مسافران به رادیو آزادی گفت نه بیرون برآمدن میمانند و نه خوراک میدهند، مردم عذاب کشیده ایستادند. به گفت این مسافر به اینا اعلان کردند که تا ساعت 11 در داخل هواپیما میمانند و بعدا هواپیما آنها را به دوشنبه میرساند. این زمان میان شهرهای تاجیکستان و روسیه تنها پروازهای چارتری عمل میکند. سومونیر هر روز از شهرهای روسیه 5 پرواز به دوشنبه انجام میدهد. دو شرکت روسیه، اورالسکی اویلینی و یوت ایر، از تاجیکستان به روسیه مسافر میبرند. تاجیکستان هنوز ماه آگوست به جانب روسیه اظهار داشته بود که آماده است برای رعایت چاره‌های بهداشتی پرواز منتظم هواپیما را برقرار کند، اما جانب روسیه تا کنون با اشاره به وضع ناگوار اپیدمیولوژی برای از سر گرفتن پروازهای منتظم رضایت نداده است.